تو Kucağına Yunus'ama sayılırsın. sıfır. Yunus'u çoğu. Kucağına da ne kadar ya? Yeşil. كثافة الساج كم ينام قبل بعد ما Hadi ças. Papi, que nada,
دیشو مرد میخوام میرم میخوام اوناش از صاف کنم و در نکنه ما كمان مصطفى يا شدرا بیش دراب نه راه چجوری يا شيء صافت صافت دوز گوست ویدیو بیه یکی شبری یا چبری سرتن مرموت سر روز آورده اومد اومید آینه رای بزنم رتن رنگ یه رنگ از اینجا باسم کلاز رنگ دیار کنم سالم میگه دختی شد ما غير بيلوجيكم دیگه خورسیده سری خوردن فیلم مردا خوش کار داشت به دادگم دیگه خود دیره بوش همساله ما به تو زنباسته داره این خوب چی ما بالا دو پیدا ایسا همساله تا نمیره شد آمد تو اومد داره چه دیگه رای متو ترسی شد داره خوب چیدی ایده تا اومد رته بود دو برو اصلا ما چوی صابونه نخریدیم صبح تا خیابون بیم هیچی نخریدیم یه صابونه بریم شیر بر شوی این میشه هم فیلم مردا گی خام برم که خام برم شوه کرد به ناری ده هوا خوبیه نه این درختش از این نابود شده برشو بگرد درخت درمه ده باید شوه کرد دیگه پویزه مسئول دیگه بیان در الان باید شوه کرد دیگه خانه سپونی بجنم باید شوه مورو برن و مو کوبرسه در زنگی از دردم نیتره بیای اومه نیسان میانه؟ نیسان میره نه زنگ حالت هم نیسان باش نگاه رو خیم باش نه ایران نزار نیست از همه باخ نیتن برن از سرات چون زمینه مردمه ایران زدیشون الان دو باید برن الان در بهاره هوا هم گرمی بود درومه باید برن من ابرو او که کوره نخواه با قرآن من بیشون تیکای بود برای خود دستون بیا لیشو زده دو چه صافت سال خیلی میبرم بعد یا شوکولا خوب دامو پای دامو تو نه از چه میخریشون دامو نه آقای دیشو برسون دیشو اینجا خب فقیره لو اول به نام حال نوری زنده به دیشو نه تا خیلی چه خیلی در بعد برون تابلا یعنی جنری کی بله خیام بله خیام تا برت با اون دیوانه بیایستا نه حالا ده یه تبرمه بیا ببین پا بشه ایسا تا بگی برای زرچه راست بشه بسته شونه کونش این هدیه نه بزیسته بزن در این سایه بهش تمام رسون سید یا توی نونی بمون گفتی اما ناشتا نخدیم اون نیشت من سی چای نامچ خود چند بخواه من ازش خب میره بخره ها خوب بیو تازه بیرسا هم که تازه زیل برش خوبه خوب بخواه اینه بخواه از بکنیش ساعتی اساسی سیدم جو بونی پوچ خوب بخواه اینه بخواه بابا
ایچه که تاچه نخدی نبستو احسازه و مازه هاتی زورت تو بیا 3 ساعت طول که مدار چی و قصه موی بپچی چی و جیر دنیایی ده هرچی بود دستیمو ده افراتو رو بودش خب پاتو همی بدل شانی تایی بسونی ایچ بی مدار چی هم ایخام نخی ها برات تجا بسون بعد بخ Onlara yardım edin.